سلام ارادت، سید رضا میرپور هستم با برنامه دارک. اینجا تاریکه اما توی همین تاریکی حقیقت روشنه. همه ما ماجرای ایلیا رو شنیدیم. ماجرای ایلیا فقط یه خبر نبود، یه درد مشترک بود برای مردم یه شهر. امشب میخوایم با عموی ایلیای عزیز هم صحبت بشیم، نه برای باز کردن دوباره زخما، بلکه دنبال نوری هستیم تا جلوی این تاریکی رو بگیریم. سلام آقای زاد حسین، خیلی خوش اومدید به دارک. سلام خدمت شما و خدمت بیننده‌های عزیزتون. ممنونم از لطفتون، ممنونم از دعوتتون. هستم در خدمتتون. مجددا این زاهد تلخ رو به شما تسلیت عرض میکنم. زنده باشید. تشکر. از ایلیا برامون تعریف کنید. چه جور بچه‌ای بود؟ والا ایلیا بچه فوق‌العاده زرنگ، باهوش و یک بچه‌ای که کودک درون خیلی فعال با شیطنت‌های خاص کودکی خودش و خیلی هم از نظر درسی و تحصیلات و استعداد در بازی و بیشترین علاقه‌اش هم به موتور بود، موتور سواری. پدرش موتور داشت؟ پدرش موتور نداشت، من موتور داشتم. شما موتور داشت. قبل از این اتفاق آخرین بار که با ایلیا بازی کردید یا اتفاق موتور سواری کرد کی بود؟ آخرین باری که من ایلیا رو دیدم دقیقاً یک هفته قبل از این ماجرا بود. اون دیگه من فرصت بازی دیگه نداشتم. اینقدر که درگیر این مسائل گرفتاری‌های خاصی که برامون پیش اومد بودم. رفتار ایلیا با دوستاش چه شکلی بود؟ بیشتر مثلا تو حال خودش بود، انفرادی بازی میکرد یا مثلا با دوستاش؟ نه، بچه پرجنب و جوشی بود. بچه خیلی پرجنب و جوشی بود و خونه‌شون جایی بود که با یه فاصله تقریبا 50 متری یه کلوپی اونجا بود که اینا میرفتن اونجا بازی می‌کردن. و خب کوچه معمولا خلوت بود، یه کوچه تقریبا داخل حمیدیان، داخل امیرکبیر. خب تقریبا دیگه اکثر اون خونه‌ها همدیگه رو میشناسن نسبت به اون شرایط زندگی و فاصله کم. حالا شناخت نه به اون وسعت، حداقل اسما همدیگه رو میشناسن همسایه‌ها. و اکثرا هم دیگه یه بچه، دو بچه، اکثریتشون اینجوری بود. حالا همسن سال ایلیا خیلی اون تو کوچه بودن. فکر کنم چیز مدل من هر موقع میرفتم یه 7 نفری بودن که اینا هم بازی بودن با هم تو اون کوچه. و چه بسا که بعضی اوقات داخل همون کوچه فوتبال میکردن و یه تایمایی هم میرفتن داخل اون کلوپه که حالا من نمیدونم بازی که ما جا سر در نمیارم از این بازی‌ها، با اون کلوپ بازی میکردن. ایلیا 9 سالش بود. این اتفاق افتاد دقیقاً 9 سال و 9 ماه بود. 9 سال و 9 ماه. و این 16 مهری که گذشت تولدش. بیایم برگردیم به اون روز اتفاق. 16 مرداد ساعت تقریبا ساعت 6 غروب بود که این شخصیت اومد. این شخص ارتباط داشت با این خانواده؟ یعنی رفت آمد میکرد یا برای اولین بار اومده؟ برای اولین بار اومده بود. تو این جلسه که اومده دومین بار بود. اولین بار یک هفته قبلتر از این داستان اومده بود برای نصب ماهواره. نصب ماهواره هفته قبل این؟ قبلش تقریبا. حالا هفته که دارم بهت میگم، حالا یه روز بالا پایین، 6 روز 7 روز قبلش. شرایط ظاهری این آقا به گونه‌ای بود که وارد هر خونه‌ای میشد میگفتن چقدر آدم معذبیه، چقدر محجبه، چقدر با شخصیت که اصلا مثلا حالا عامیانه میگه واسه سرشو بلند نمیکنه و نسبت به حریم شخصی مردم خیلی احترام قائل بود. به خاطر همین خیلی‌ها قبولش داشتن نسبت به این ذهنیته که آدم معجبیه و تو خونه‌های مردم، تو حریم خصوصی مردم یه چهره خوبی برای خودش درست کرده بود. خیلی یه چهره مثبت، مورد اعتمادی برای خودش درست کرده بود که اعتماد اطرافیان رو به خودش جلب. آره، و این باعث میشد که هر جا کار میکرد خب بالاخره
کسایی که مثلا با اون جایی که کار میکرد فکر می‌کرد مثلا فکر کنن اومده خونه من، دو فردا دیگه یه شخصیت دیگه یه شما میگفتید که من همچین دنبال همچین کیسی میگردم برای این کار، میگفتن فلانی خیلی آدم با شخصیت خونه من این کارو انجام داده. و اون لحظه که میاد، اون همون روزی که میاد خیلی با این بچه ارتباط میگیره. میگفت مثلا من خیلی بچه دوست دارم، بچه دوستم کلا، بچه دوستم. مقدماتش رو آماده کرده بوده، اعتماد سازی و نسبت به اون نمیدونم من اسمش چی باید بذارم، اون حس درونی که داشت معمولا نسبت به بچه‌هایی که زرنگ بودن، فرز بودن، یه زیبایی خاصی داشتن، برای این جلب توجه میشد. و ایلیا هم به اندازه خودش زیبا بود و خیلی هم بچه زرنگی بود، خیلی فرز بود که باش ارتباط میگیره. بعد ارتباط گرفتن با بچه‌ها رو بلد بود که چجوری باید محبت کنن. معمولا خب بچه‌ها تابع محبتن، این طبیعیه، تابع مهربانی ان. هر چقدر لطافت برای یه بچه آدم به خرج بده خب بیشتر نزدیکت میاد و اون حس امنیت رو وقتی بهش بدین خب طبیعیه که این بچه بیشتر سمتت جذب میشه و اینو بلد بود که به این بچه ارتباط میگیره. میگه این بچه خیلی زرنگیه، خیلی باهوشیه، مثلا اینکه تابستونا جای کلاسی نمیره فلان، اینو بفرست پیش من که مثلا من این کارو بهش یاد بدم. این سریع یاد میگیره که زنده‌اش میگه اصلا نیازی نداره به کار کردن. کار چی آخه این بچه از به بازیشو بکنه. بعد حالا یه تایمی هم که باشگاه میره، کلاس زبان میره، نیازی به این چیزا نداریم که دیگه میره دیگه. اون شرایط تموم میشه اون میره. یک هفته بعدم که این آیفون مشکل پیدا میکنه و اینا تماس میگیرن که میشه همون پنجشنبه 16 که تقریبا 5 6 غروب میاد، کارش انجام میده و حالا این بچه خدا اینو بیامرزه هی هر از گاهی میره، مادرش باش بغل بود، میگه مامان تو برو شربت درست کن، هوا داغه، من به هر عمو شربت بیارم. اون فاصله که زن داداشم میره دیگه تقریبا 1-2 ساعت این کاراش انجام میده، سیم کشی و فیلم کشی و این ادوات انجام میده. اون لحظه ای که زن داداشم میره بالا که ایستی فراهم کنه، این به ایلیا میگه که من یه کابلی و جا گذاشتم، خب بعد برم خونه اونو بردارم که بیام بقیه کاراتون رو انجام بدم. اگه دوست دارید تو که بشین ماشین با هم بریم سریع بیایم. ایلیا به مامانش نمیگه؟ نه دیگه، همون لحظه من خدا رفته بود بالا و چون سری قبلش هم اومده بود و این دفعه هم که اومده بود خیلی باش ارتباط گرفته بود، هی عمو کرده بود، هی ناز میداد، هی از بچه تعریف میکرد و اینا باعث شده بود که اون حس امنیت رو به اون بچه بده. ایلیا رو از داخل خونه با خودش میبره، نه از جلوی در. آیفون کجا نصب میشه؟ آیفون خونه ها معمولا کجا نصبه؟ خود این در دیگه، این بغلش داخل سنگ یا هر چی هست و این درم باز بوده که اینا رفت آمد می‌کردن، سیمو ببر بیرون ببر داخل. که دیگه بچه رو سوار میکنه و میرن. خب خونه‌ش هم فاصله نداره با اونجا، خونه برادرم با خونه اون فکر کنم اگه اشتباه نکنم چیزی معادل 700-800 متره و میبره اونجا. میگه ایلیا من مثلا تو خونم دستگاه PS4 دارم فلان دارم، من دنبال سیمه باید بگردم و اگه دوست داری این چند دقیقه بیا بازی کن که من دنبال اون سیم بگردم و سریع بریم. دیگه بچه شروع به نشستن تو بازی کردن میکنه و تو همین فاصله میگه ایلیا من این شربت هم شما بخور، هوا گرمه، شربت بخور، من کابل پیدا میکنم. اون شربتی بوده که 4 تا قرص دیازپام توش قاطی کرده بود و دوز اون قرصا از بس که زیاد بوده این بچه میخوره و از اون حالت عادی خارج میشه و اون چیزی که نباید پیش میومد که شد. بعدش دوباره برمیگرده. برای من سخته
بعدش دوباره برمیگرده به منزل برادرتون. بله اون اتفاقی میفته که میگم تقریبا در بچه تو چیزی که اقرار کرده، بچه تو حالت یه چیزایی تو خواب و بیداری، تو کما بود، خواب و بیداری، بیحال بوده. بیحالی، آفرین. تو این فاصله دوباره برمیگرده خونه برادرم که ادامه کارش رو بده. البته دیگه این بحث کار نبوده، بحث اینه که اون سویزنه ازش دور بشه و میره خونه و ادامه کارش رو میده و زنداداش هم میاد پایین میپرسه ازش که ایلیا اینجا بود چی شد فلان. گفته بود که بهش میگه که فکر کنم آبجی گفته که من میخوام برم نونوایی. رفته نونوایی. زنداداش میگه خب بچه هستی که رفته نونوایی، نون میگیره میاد دیگه. این کارشو تموم میکنه و میره که میشه ساعت تقریبا 9 خورده‌ای دیگه. اینا دست پاچه میشن، زنگ تلفن جواب نمیده. این دوباره میره خونه میبینه که بچه مثلا از اون حالت طبیعی یه خورده بهتر شده. دوباره این بلا رو سرش میاره و چند تا قرص دیگه ضد تشنج به این بچه میده. دوباره بهش قرص میده به اصرار خودش و دوز اون قرصا از بس که زیاد بوده بچه به حالت اووردوز میره یا کما میره و این فکر میکنه که بچه مرده. که دیگه به گفته خودش که من ترسیدم تو این شرایط و میمونه تا تقریبا ساعت 9:50 شب یه خورده آواز آسیاب بیفته، گوشی بچه رو میبره. فکر کن مثلا این خیابون امیرکبیر مستقیمه، خونه برادرم اینه این ور بوده، خونه اونم همین مسیر بوده. این کوچه 12 این میبره گوشی رو اون ور خیابون، کوچه 9 بوده، کوچه بالاتر، انتهای کوچه پشت یه ساختمونی میندازه که اصلا محل ترددی نیست. حالا پشت اون ساختمون چرا؟ چون اونجا یه زمین فوتبالی بود، زمین بازی بود که این بچه‌ها غروبای تابستون جمع میشدن بازی. زمین بایری بود، حالا من نمیدونم رد گم کنه بگه مثلا رفته اونور بازی کرد. بعد پشت دقیقاً جایی که عذر می‌خوام این حرفو میزنن، بچه‌ها مثلا اینکه سن سالشون پایین بود اونجا برای ادرار کوچیک یا حالا چیزی داشتن میرفتن، پشت دقیقاً یه دغمه مانند که اونجا گوشی رو پرت میکنه. این تماس‌ها همینجوری مکرر ادامه پیدا میکنه تا ساعت 1 شب یه شخصیتی گوشی جواب میده. بله بفرمایید. میگه من این گوشی پیدا کردم. کجا پیدا کردین؟ فلان جا آدرس بدین من میارم. که همسایه‌مون یعنی همسایه زنداداشم اینا میرن تو کوچه سر کوچه نام از این شخصیت میگیرن. دو تا خانم بودن میرن این گوشی رو میگیرن. میگه شما کی هستین؟ گوشی کجا پیدا کردیم؟ مرد میترسه. میگه خانم من داشتم رد میشدم گوشی رو دیدم دادم بهتون. دیگه کی هستین چی هستین چیه؟ گوشی رو میده و میره همون داخل سمت زمین بایر رو دیگه رد میشه. این گوشی آوردن و دیگه فردایی صبح این شد که ما صبح زود، یعنی همون شبش که ساعت تقریبا 10:11 ما تماس گرفتیم با سردک آقا قضیه اینجوری بچه‌مون گم شده. گفت آقا بچه معمولا شما خودتون چه ساعتی رسیدید؟ من تقریبا 10 شب 10:30 10 شب؟ بله 10 شب با خبر شدید دیگه. برادرم بماره با اون تماس گرفت. البته برادرم که دیگه خیلی ترسیده و صداش میلرزید. رفیقش به من زنگ زد که امیر اینجوریه ایلیا گم شده و اصلا برای من جای سوال تعجب بود ایلیا گم شه. ذهن تو این بود که مثلا بازیگوشی کرده؟ گفتم حالا بچه هستی که نادونه رفته گفت که اصلا تلفن جواب نمیده. گفتم یا خب سرگرم PS4 یه چیزیه یا سابقه هم نداشت مثلا اینطوری بره اطلاع نده. نه خب جواب میداد مثلا میره خونه دوست بغلیش. آره مثلا میره خونه دوست زنگ میزد که مامان من دارم مثلا با فلانی، حالا اسم بچه‌ها رو من نمیدونم، آپتین آریان اینا، که من دارم میرم خونه فلانی مطلع میکنه. آره من برم مثلا باش بازی کنم. که صبح یعنی من زنگ تماس گرفتیم ساعت 10 و ما هنوز انتظار داشتیم. قبل از ساعت 1 شب ما تا 11 شب تماس گرفتیم تقریبا فکر کنم تو ثبتشون هست
سر تماس گرفتیم، هنوز انتظار داشتیم که کنار گوشه گفت حالا چند تا سوال کرد. آره سوال کردن آقا اینجا رفتی خونه فک فامیلی سابقه نداشته بریم خونه خاله ای عمه؟ گفتم نه تا حالا همچین نبوده، عمه که خونه‌ش همینجاست، عمو که منم، اون که عمو هم که همه در جریان این قضیه ان الان و این اصلا خونه فامیلا نیست و همسایه‌ای هم که ما میشناختیم بچه‌ای که هم بازیش بودن ارتباط داشتن باش خونه اینا هم نیست. گفتم خب باشه شما بعد الان که دیگه دیر وقت شما صبح برین کلانتری 18 همون داخل حمیدیانه که ما رفتیم کلانتری 18 صبح روز جمعه رفتیم کلانتری 18 ما رو وصل کردن به اداره آگاهی استان. با اون صحبت کردیم تا ما قضیه اینجوریه، یه تعداد سوالاتی از ما پرسید از من و برادرم، گفتم نه این سابقه ها رو نداشته اصلا بره جواب نده یعنی چی بره نمیدونم اصلا چیزی نبوده. بعد گوشیش هم دیگه ما پیدا کردیم یعنی گوشی هم دستش نیست که باشه بشین تو ماشین دیگه من برم تو کوچه ببینم چه خبره بریم همون جایی که این اتفاق افتاده. خلاصه اومد اونجا با بچه‌ها اون بچه‌هایی که هم بازی با کیه با این بازی می‌کردن یه اسمش کوچولو یادم رفت هم سن سال ایلیای ما بود و گفت که عمو به قول معروف مأمور اداره آگاهی پرسید که تو ایلیا رو کی دیدی فلان، گفت که 8 غروب تا 8 غروب اینجا با اون عمو اینجا بود داشت کار می‌کردن با هم. بعد قبل از اینکه اصلا بشناسی اون شخصیت کیه گفت که من نمیدونم کجا رفتم باشگاه اومدم یک لحظه دیدم که این یه ماشینی اینو سوار کرده، یه خورده فاصله هم دور بود چون تاریک بود نشناختم اون دقیقاً داخل ماشین نشسته کیه، ولی میدونم که ایلیا سوار یه ماشینی شد که ماشینه پراید بود مدلش این بود چراغ سمت چپ شکسته بود و از بغل من رد شدن چهره اون آقای اینجوری بود که یه عینک طبی میزد یه تعریشی هم داشت خوردم هیکلی بود. اینا رو دیده بود؟ آره این اطلاعاتی بود که اون بچه داشت و خیلی هم کمک کرد. بچه خیلی زرنگی بود و گفت که هیچ اینجوری رفته و آینه اون سمت هم از پشت نگاه کردم آینه اون سمت هم شکسته بودم که این رفته. چقدر با جزئیات دیده؟ خیلی بچه زرنگی بود، خیلی هم روان صحبت میگه، خیلی باهوش بود. خب گفت شما بعد دیگه برو امروز که اینجوریه. بعد اونجا هم که اومد داخل اون کوچه هم که اومد قشنگ چک کرد که کجاها دوربینه. گفت آقا صاحب این دوربینا کیه؟ گفتم خب تو من تمام همین همسایه‌ان. بعد گفت آقا الان که برین در بزنین دوربینا این هستن که ما در زدیم نبودن یا مسافرت بودن یا حالا روز جمعه بود که تفریحی جایی که دیگه رفتم. گفت من میرم شما پرونده رو صبح از کلانتری 18 میگیری من خودم تماس میگیرم الان میگیری به ما تحویل میدی که ما از صبح شنبه بچهای جنایی ما بیان وارد عمل بشن و پیگیری این قضیه. یعنی به هزار چی فکر کردیم که شاید این آدم ربایی شده باشه، شاید نمیدونم برای اعضای بدن باشه، شاید نمیدونم چون گوشیش اونجا پیدا شده. مطمئن بودید که یه اتفاقی افتاده، چون ایلیاس بچه‌ای نبود، گوشی هم که پیدا شده. آره اصلا گوشی همراهش نبود، گوشی فکر کنید یه جای دیگه پیدا شده و توی دغمه‌ای و شاید هم اونجا انداخته بود که ذهنیت با اون سمت بره که مثلا این بچه رفته اونجا بازی کنه با هم بازی ان شاءالله دعوا گرفتن فلان گرفتن افتاده اونجا افتاده. آره شما فکر کنید که گوشی اینجا افتاده، از سمت نزدیکی خونه اتفاق نیفتاده. یعنی ما رو پرت کرد. مثلا خیلی به همینم باعث شد که اصلا بیشتر ذهن ما رفت اون سمت. یکی اینکه مثلا به اداره آگاهی گفتم که اون شخصیتی که این گوشی پیدا کرده چون اون فضای جایی نبود که مسیر تردد باشه من بگم که مثلا دو شاید خیابون رد میشه گوشی بغل بود افتاد. تو پشت یه ساختمانی بود، یه جایی که اصلا مسائل ساختمانی ریخته بودن، کاه و گل و اصلا خیلی جای رفت آمد نبود. مگر اینکه مثلا کسی برای یه کار خاصی اونجا میرفت و وگرنه دیگه اونجا جای چیزی نبود. و خیلی هم میگم همین باعث شد که مثلا ذهن با اون سمت بره که حتما اینجا بچه‌ها هم بازی کردن، دعوا گرفتن، شاید یکی سنگی پرت کرده، فلانی پرت کرده، زده به سر بچه، حالا بچه اون کرده یه اتفاقی براش افتاده، بردن پرت کردن جای دیگه، گوشی رو اینجا انداختن. ما همش به این فکر می‌کردیم. حتی کل اون شب و کل اون نیزار مانندی اونجا کل اون نیزار ما با دوستامون گشتیم. هر جایی که فکر می‌کردیم 1% بچه‌ش هم اون مسیر رفته باشه ما رفتیم. نه متاسفانه هیچ. که این گذشت. ما صبح روز شنبه من پرونده رو از چیز گرفتم و کلانتری 18 و رفتیم آگاهی اداره آگاهی استان و این پرونده دادیم و کل ماموراش همه تشریف داشتن آماده باش
تحویل دادیم و یه سری سوالات هم افسرهای جنایی از من پرسیدن. خیلی هم زحمت کشیدن. من بارها گفتم و مامورای جنایی که تو اداره‌آگاهی استان، حالا اسم نمیخوام ببرم، نمیدونم شاید درست نباشه، به هر حال تو شرایط شغلشون طوریه که شاید نباید اسمشون پخش بشه، خیلی لطف کردن، بی‌دریغ تلاش کردن. خیلی از ما سوال پرسیدن و همین داستانا رو براش توضیح دادم. گفتم من حداقل از اون کسی که گوشی رو آورده شک دارم. گوشی میتونه چیکار می‌کرد؟ اصلا اون کی بود که تو اون شب، اون موقع شب، تو اون فضایی باشه که این گوشی برای ما بیاره؟ اینجا چیکار می‌کرد این شخصیت؟ بعد اینو که من گفتم، اون مأمور اداره‌آگاهی خیلی هم کار درست و خیلی هم کارش وارد بود. آقا اون اصلا نیست. اصلا به اون تو فکر نکن. چون اگر همچین شخصیتی همچین کاری بکنه، آدم روایی بکنه، نمیدونم یه کار خطایی بکنه، دیگه نمیاره گوشی دستت بده که تو حداقل باشه نشونه ازش نده، چراشو که شناختی. خب بالاخره از این مسیر رفته، یه دوربین که گرفته، این کارو نمیکنه. حالا به هر دلیل اون مسیر رد شده، اون مظنون این پرونده نیست. اصلا تو ما رو دنبال حاشیه نبرد، بذاریم دنبال نقطه اصلی بگردیم. صبح شنبه اینا اومدن، تقریبا 12 ظهر بود که اون افسر آگاهیشون به من زنگ زد که آقا بعد کجا تشریف دارین؟ گفتم من فلان جام. که اومدن یه عکسی به من نشون دادن، گفت آقا این شخصیت رو میشناسی؟ هی نگاه کردن، گفتم نه مثلا ندیدم اینا. گفتم جریان چیه؟ گفت که ما مظنونیم به این، حالا تا غروب مشخص میشه. همین شخص. گفتم آقا من اکثر این بچهای حمیدیان حالا به اسم اگه نشناسم، به قیافتا میشناسم و من اینو ندیدم اصلا. یعنی این با آدم‌هایی مثل من بر نخورده، یا اصلا چجوری بگم، خیلی تو چشم نبوده که من ببینمش. اصلا من اینو نمیشناسم. یعنی خانواده‌های دیگه هم بودن که ازش با همین موضوع شکایت کرده؟ آره، این چندین پرونده حالا به زمانهای مختلف، خیلی قبلتر از این پرونده داشته، منتها ادله‌ای برای اثباتش پیدا نکرده بودن که بخوان ثابتش کنن این کار رو. یا ببینید حالا من این چند وقتی که درگیر این مسائل شدم، یه خورده اطلاعات به دستم رسید. پزشکی قانونی وقتی یه بچه، یه کودکی همچین آسیبی میبینه، تقریبا یه زمانی نیاز داره که تشخیص بده این کار مثلا این شخص هست یا نیست. حالا نمیدونم زمان 5 روزه، 10 روزه، 4 روزه، حالا هر چقدر زمان هست. و همیشه هم این کاری میکرد که یه خودشون دست بالش میچرخید و حالا تا مثلا فکر کنی اون بچه جرأت اینو پیدا میکنه که به خانواده‌اش بگه، تا خانواده‌اش حالا خیلی‌ها که اصلا نسبت به اون شکل آبرو که فکر میکنن اگه ما اینو اقدام کنیم آبروی بچه ما میره، سرپوش میذاشتن روی این. حالا اون چند تایی هم که شکایت کردن از اون زمانه میگذشت و نمیتونن تشخیص بدن. سالهای قبل بود. آره، برای سالهای قبل. اینو من باب این گفتم که به خاطر همین اداره آگاهی سابقه اتهام کودک آزاری داشته. اتهام اثبات نشده بود. به خاطر همین مظنون به این کار بود. و اون اطلاعاتی هم که اون بچه‌ای که اون روز بچه‌ای اداره آگاهی اون اطلاعاتی هم که اون همبازی ایلیا داد که تقریبا شکلش رو توصیف کرد که این عینک طبی میزد و یه تعریشی داشت و هیکلی بود و این شکلی بود و ماشینش هم این بود. خب نسبت به اون میگن اون سویزنی هم که قبلا اداره آگاهی از این داشت که این شخصیت همچین کارهایی بلده، که رفتن پیگیری کردن، دیدن که مثلا این با عکس این شخصیتی که این آقا بچه میگه تقریبا همخونی داره. و از طرفی هم که اون دوربینا رو اومدن چک کردن، گفتن که ما این دوربینا رو میبریم. گفتن حالا اونجا ما نمیدونم برنامه داریم چی داریم که اینا یه خورده واضح‌تر میکنیم، بیشتر دستمون میاد. که دمدمای زور بود و این عکس‌ها بهم نشون دادن و فکر کنم چیزی معادل 6 هفته غروب، این اثر خیلی عادی اثر کار برگشت و رفت خونه. 6 هفته غروب شنبه که داخل خونه‌اش دستگیر میکنن و حمیدیان همون جایی که این اتفاق افتاده بود، این دستگیر میکنن و یه راهی اداره آگاهی که تماس گرفتم من با افسر پرونده که هنوز جسد الیا پیدا نه شنبه هنوز پیدا نشده. از اول مظنون فقط آره مظنون دستگیر شده بود و من تماس گرفتم با اون افسر پرونده، گفت یه شخصیتی ما آوردیم، حالا من بیشتر بعداً بهتون اطلاع میدم، بذار ببینیم ما تا کجا میرسیم. چشم، من شما رو در جریان میذارم.
همون شب حالا دیگه دل مطاقت نیاورد، ما رفتیم اداره آگاهی. اونجا بود که با پدرش مادرش آشنا شدیم، ما اصلا نمیشناختم اینا کیان و اونجا سوال کردیم که ما با اینجا نمیدونم حالا مأموری کسی که جواب ما رو بده، این شخصیتی که آوردین چی شد، کی شد، بچه ما چی شد. و حتی اون شبم برادر و زنده‌هاش هم اداره آگاهی خواست که شما بیاین اینجا ساعت 12 شب، خواست بیاین اینجا و زنده‌هاش هم لحظه که ورود میکنه اونجا میبینه اینه، میگه نه اصلا این نیست، این نمیتونه باشه. میگه آقا مثلا ما مظنونیم به این، شما شکی چیزی به این نداریم؟ میگه نه آقا این خیلی با شخصیت، خیلی انسان خوبه. میگه اونم برمیگرده میگه شما به اینا بگو من کاری نیستم، شما که آبجی منو میشناسی. و اداره آگاهی میگه خب باشه شما تا همین حد. خیلی با اینا حرف میزنه، میگه آقا این مظنون به این پرونده از یه سری اطلاعات ما داریم که این هست و شما اینجوری حرف نزن که تو نیستی، دیگه زبونش درازتر میشه حداقل. بعد دیگه برمیگرده بهمون میگه تو بچه‌مو بهم نشون بده، مثلا اگه هم تو نمیدونم بلایی سرش آوردی کاری کردی فقط به ما بگو، ما کاری باید نداریم، همینجا رضایت می‌نویسم میرم، فقط بچه‌مو به من بده. که میگه نه اصلا کار من نیست، این اشتباه من آوردم، من بچه‌م مثلا فلان کوچه سوار کردم، دوربینا منو گرفتم، اونجا من سوار کردم، اونورتر جلوی اون کلیپ پیاده کردم. بعد نمیدونم بعد میگم تو مثلا فلان ساعت تو فلان جایی که گوشی گم شده بود تو اون ساعت اونجا چیکار می‌کردی؟ گفت آقا من دیگه تو همینجا میچرخم دیگه، من کارم بخاریه، خونه مردم میرم سر میزنم، نمیدونم چه میدونم آدرس میگیرم، رفتم دیگه ماشینه دیگه. خب من چه میدونم گوشی اینجا چیکار می‌کرده؟ تو یه لوکیشنی چرخیده بود و این کارا رو انجام داده بود که اگرم دوربینام بگیره بگه که من مثلا آره کار من اینه دیگه، من مکانی آره تو همین مختصات مثلا تردد. آره اصلا میگم دیگه خونهش با خونه دارم 700 متر بود، کوچه ناهوم تا کوچه 12 سه کوچه هست دیگه، ناهوم 12. همه اینا فکر کرده بود، یه سناریویی چیده بود. آره من برادر رو زنده‌شون برداشتم اومدم، پدرش به من گفت که یعنی اون مأمور آگاهی که اومد ما رو ببر داخل، پدرش خیلی با توپ تشر و اینا، خانواده‌اش هم پدر مادرش همون شب اومده بودن. نه خانواده‌اش هم مثل پدر مادر الیا، ولی میدونستن پدرشون این کار است. 4 تا پرونده داشتیم، میدونستن قبلا میدونستن پدرش این کار است. و پدرش گفت که من ایثارگرم، این کلمه‌ای بود که خود یعنی به شخص من و اون رفیقم به من گرفته بودیم، به شخص به بود واقعا ایثارگر نمیدونم، به قول خودش به گفته خودش گفت من ایثارگرم، یعنی با ما روی سخنش به ما نبود، به اون شخص اداره آگاهی یا مأموری که اومده بود که آقا شما اینجا نمونین برین، اصلا ما کاری با شما نداریم. گفت آقا من ایثارگرم، من برای این کشور خدمت نکردم شما بچه‌مون بیار اینجا نگه دارین. و اون مأمورم یه توپ تشر گفت آقا برو، شما فقط برو، شما خدمت کردین که اینجا یه جای امن‌تری بشه، فقط برو. باشه حالا حق با شما تا اینجا، برو من بعدم براتون توضیح میدم من چرا برای بچه‌تون آوردم. فقط اینجا دیگه نمونید، اصلا بمونی بدتر میشه براتون داستان شما. که مادره برگشت گفت بابا بعد من یه محبتی بچه من کرده الان آوردن اینجا، یه بچه رو سوار کرده اونورتر پیاده کرده، الان ما شده زندگی ما شده این. که گفتم که من اصلا دیگه اصلا حوصله صحبت نداشتم. اون رفیقم به من گفت که ما که نمیدونیم، مظنون ما که نگرفتیم، اداره آگاهی گرفته و تو جایی که من اطلاع دارم، یعنی ما بالاخره تو این کشور زندگی کردیم اطلاع داریم، اداره آگاهی کسی بدون سوء ظن اینجا نمیارن. این همه آدم تو حمیدیان و فلان یک شخصیت رو دست رو میذاره، حتما یه چیزی هست، یه علتی داره. حالا یه اثبات میشه یا نمیشه دیگه، در هر صورت تو به ما برای حرف میزنی، ما کاری نیستیم اینجا. که دیگه این حرف نزد. شد روز دیگه ما رفتیم و شد صبح روز یک شنبه، تازه من از خونه داشتم میبینم، من این چند شبا نخوابیدم، اصلا نخوابیدم. این مسیری که داشتیم میرفتیم یه تلفنی به من خورد از طرف اداره آگاهی. سلام و احوال پرسی. گفت که لباسای بچه‌تون چه شکلیه، اصلا این چجوری بهتون بگم، اصلا یک لحظه خشکم زد، اصلا رنگ روم پرید. گفتم داستان لباس چیه؟ گفتم نه من میدونم لباس یه شلوار اسلش جین داره تقریبا نوک مدادی، یه تیشرتی هم داره که اینجا یه آرمی داره، تیشرت مشکی یک مارکی داشته، یک کتونی تقریبا کفش سفید، خودش مشکی کفش سفید و این لباسشه. گفت باشه من بهت اطلاع میدم فلان. روز یک شنبه بود، روز یک شنبه ساعت حدود 9 صبح، حدوداً 9 صبح، حالا 5 بالا پایین نمیدونم. همین که گوشی قطع شد یه 2 دقیقه بعد که دوستان بهم زنگ زد، سلام امیر. گفت امیر من نمیخوام تایید رو تا خالی کنم،
مثلا سمت مسیر آقای شریف فلانی داشته از اون مسیر می اومده، اونجا شلوغیش هم به خاطر اینه که یه همچین قضیه اونجا پیش اومده و اون بین خانواده شما اول رسید و رسیدید هنوز من رسیدم دیگه شلوغ شده بود. من رسیدم کلانتری اومده بود، من نمیدونم یعنی اون کسی که رفته بود رودخونه رو تمیز کنه که بالاخره برای کشاورزی برای استخر ماهیش آب برسونه دیگه، تو اون فضای هوا گرمه دیگه، آب تقطیر می‌شده، رفته بود تمیز کنه که آب سریعتر برسه به استخرش. که به این فضای می‌بینه که دیگه تماس میگیره با دیاری و با کلانتری همون منطقه و شورا و دیگه جمع میشن. خب روستا مانند که تقریبا قاصد شریف به طرف جیرده دیگه روستا 4 تا داد بزنی همه میرسن دیگه، همه خونه ها هم نزدیکن و مسیر راه هم بوده. فکر کنید این جاده اصلی یه فرعی 20 متری هم شاید کمتر 10 متر یه فرعی رفته بود داخل، یعنی همین سر خیابون. بعد که من رسیدم واقعا شلوغ بود اونجا که یه نوار زردی و حالا بحث امنیتیش و اینا که با اون صحنه ما مواجه شدیم. من چند دقیقه که اصلا بیهوش شدم. خیلی از من انتقاد کردن که خیلی ها تو فضای مجازی از من انتقاد میکنن که تو چطوری راحت حرف میزنی. تو این رسانه ها گفتم این بلایی که بر سر من اومده و هیچ وقت اون ذهنیت اون تصویرها از ذهن من پاک نمیشه. الانم تنها تلاش من اینه که این به گوش کل جهان برسه، به گوش کل دنیا برسه که حداقل خانواده ها از بچه هاشون مراقبت کنن. اینجور صحنه ها رو خدای نکرده حتی دشمن آدم هم نبینه. فقط و فقط تلاش من اینه که اینجور آدم ها، یعنی خانواده ها بدونن که یه همچین آدم هایی وجود داره که همچین بلاهایی سر این بچه ها میارن و این صحنه هایی که من تجربه کردم و من حتی نتونستم اینو به برادرم نشون بدم. من تمام برادرام از من انتقاد کردن که 2 فردای دیگه اینا بهت میگن که اون از برادر از کوچیک‌تر از توئه و از تو میخواد که چرا نذاشتی من آخرین بار بچه‌مو ببینم. این بچه قابل به دیدن نبود. ایوه واقعا خیلی سخته آقای زاد حسین، واقعا خیلی سخته. شما اون صحنه رو دیدید و اون صحنه همش داره تداعی میشه تو ذهنتون و تحملش هم خیلی سخته و شما الان در واقع یه غمی دارید و دنبال رسیدنید برای حقیقت ماجرا و تمام این مراحل دادگاه و این مصاحبه ها و این اخبارم که دارید پیگیری میکنید برای اینه که این اتفاقی که افتاده اون حقیقتش مشخص بشه. حقیقتش که تقریبا 0 تا 100 این ماجرا رو خودش اعتراف کرده، اصلا دیگه نیاز به جستجوی حقیقت نیست. بله اعتراف کرده، الان یه حکمش اومده و این حکم کیفرخواستی که نماینده یعنی دادستان داستان استان براش تعیین کرده بود نسبت به اون جرمایی که اعترافات خودش داشته، 5 تا کیفرخواست بوده که اگه حضور ذهن داشته باشم الان آدمربایی، آزار جنسی، لواط به عنف، قتل مرد مسلمان و قتل شش بند. اینا 5 تا اتهامی بود که از طرف نماینده کیفرخواست، یعنی کیفرخواستش از طرف نماینده داستان ایراد شد و دفاعیاتی که وکلای ما کردن، بعدن که دفاعیات خود یعنی قاضی از متهم خواست که تو جایگاه بره و توضیح بده کیفرخواستی که ایراد شد از طرف نماینده داستان آیا میپذیره نمیپذیره و گفتم من همه اینا رو قبول دارم، این کارا رو همه رو کردم. یه سری بلا نسبت خزعبلات گفت که اصلا نمیدونم من خواب دیدم توی چهارراهی هستم، نمیدونم همه به من پشت کردن، من نمیدونم خواب دیدم تو حمومم، نگو حموم زندانه، از اینجور داستان‌های نمیدونم چه ربطی به دادگاه داشت.
فقط قاضی چند تا سوال کرد که یعنی میخواست مسیر دادگاه رو به اون سمت ببره که مثلا من مشکل نمیدونم اصلا، چون قاضی میپرسید ازش این مشکل روحی روانیش تایید شده بود. آره سالم بود. آره مشکل روحی روانی داشت. حکمش هست، یعنی آزمایش صحت سلامت عقلش اومد تایید شد که این آقا سالمه، اصلا هیچ مشکل روحی روانی هیچی هست، نه از بابت اعتیاد و نه حالا هیچی هست. زمانی که قاضی ازش پرسید که این اتهامات رو میپذیری، گفت بله. گفت که چرا به بچه قرص دادی؟ و گفت که من به خیلی ها قرص دادم، اینجوری نمیشدن. و یه جوری هم اینقدر روان صحبت میکرد. ببینید فکر کنید یه دادگاه علنی که اکثرا دانشجوهای کانون وکالت و کانون قضاوت و به هر حال جو سنگینه برای آدم، راحت بود، خیلی روان صحبت میکرد. گفت که من خیلی قرص دادم، اینجوری نمیشدن. حالا درست سنشون یه خورده از این بیشتر بود، ولی نمیدونم چرا اینجوری شد، نمیخواستم اینجوری بشه. مثل من خیلی ها تو این شهر هستن و من از اونها یاد گرفتم و خیلی از سارقا هم همین کارو میکنن، از همین قرص استفاده میکنن. آثار ضرب و شتم هم رو بدنش بود، یعنی خیلی ها من چندین بار درگیر شده بود باش، می‌خواست فرار کنه مثلا، ممانعت بخواد بکنه. اون اصلا اتفاق افتاده بود که بخواد؟ تو اعترافاتش هم چیزی رو نگفته که اصلا من ضرب و شتمی نکردم و تمام اعترافات یعنی اون اتهامات رو پذیرفت، ولی گفت که من ضرب و شتم نکردم بچه رو. اما آقا سید وقتی من این چیزی که من با چشمم دیدم، حتی وکیل من برام گفت تو چند نقطه مصاحبه کردی، گفتی که آثار ضرب و شتمی در صورتی که این آقا ادعا میکنه که همین چیزی نبوده. گفتم مثلا کاری به ادعای اون آقا ندارم، من چیزی که دیدم و دارم میگم. وقتی با یه شخصیتی تو 10 سال زندگی میکنی، بعد اصلا به یه شکلی اونو میبینی که قابل شناسایی برات نیست. این اون لحظه که من رفتم مثلا اول جا خوردم که اصلا شاید نباشه. من بیشتر از لباساش بچه رو شناختم. 2 تا گوشاش خون بود، دماغش خون بود. حالا یا ضرب و شتم بوده، یعنی من حسم اینجوریه که این رفته اونو به هوش بیاره، دیده مثلا وضعیت اینجوریه، هی چکلگه زده که بچه، حالا دیگه اکثرا تو فیلم‌ها اینا دیدین دیگه، یکی بیهوش میشه یا حالا پزشکی قانونی جواب داد آخر سر چیزی گفت از ضرب و شتم و اینا؟ ببین هیچ اطلاعاتی به ما ندادن، منتها به آثار کوفتگی گفته نداره. نه تو جواب چیزی که آره تو چیزی که تو پروندهش بوده گفته بودن که نه آثار ضرب و شتم نیست. حالا میگم من اون چیزی که با چشمای خودم دیدم، من اصلا این تصویره از ذهن من پاک نمیشه. من خیلی از شبا من همین که میخوام چشمم ببندم این صحنه همه از چشمم مرور میشه. مثلا کاری ندارم اون چی گفته، چی میگه دیگه، برای من فرقی نمیکنه اصلا چی بگه، اصلا بگه کردم بگه نکردم. اون چیزی رو از ما گرفت که خیلی برای من مهم نیست. اصلا من تو دادگاه دفاعیاتی کرد، خودش ادعا میکرد که منو ملای عام اعدام نکنید، خواستش این بود. فقط خواسته من از قاضی اون پرونده گفتم که این آسیبی که ما دیدیم، بارها گفتم اینو، هیچ مرهمی دیگه برای التیامش نیست. هیچ وقت برادرم دیگه اون برادر قبلی نمیشه. هیچ وقت مثل اون قبلا تو جشن تو شادی دیگه لباش نمیخند. از این دیگه، از این غمی که ما داریم میکشیم یا از این زجری که ما داریم میکشیم، هیچ چیزی دیگه از این فراتر نیست. تو همش باید تصور کنی که بارها زنده‌هاش از من میپرسید که تو رفتی پیگیر پرونده شدی و اطلاعات داری که چیکار کرده با این بچه. نتونستم بهش بگم، هیچ وقت هم نگفتم. خانواده‌اش بعد از اینکه مطمئن شدن که این جنایت رو انجام داده پیگیر شدن؟ نه
من همون شبی که اداره آگاهی دیدمشون دیگه بعد از اون ندیدمشون. اصلا خانواده‌شون میترسن. یکی دو روز بعد این قضیه که بچه پیدا شد و ما تشییع انجام دادیم، نمیدونم برای من خبر بردن که این تماس گرفت اداره آگاهی که آقا قضیه اینجوری زدن، شیشه خونه‌ش رو ریختن فلان، تو که حرکتی نکردی تو کار. گفتم من اصلا وقت ندارم. من یه طرف که پام به بیمارستانه با برادر من، یک طرف بعد این مراسمی که به هر حال این همه آدم به خاطر ما، به خاطر همدردی با ما سرمون منت میذارن، به هر حال اونو بعدی که هندل کنه. من اصلا فرصت خودم کم آوردم. من تو چجوری میخوام برم حالا شیشه یارو رو بشکنم؟ تو خونش که پلیس آگاهی ورود کرد، دوربینا رو چک کرد، پاک کرده بود. همه رو پاک کرد. دوربینا رو تو پنل کولر فکر کنم گفتن، تو پنل کولر یا یه چیزی تو جایی که من شنیدم گفتن داخل پنل کولر یه دوربین چشمی کار گذاشته بود. یعنی یه دوربین مخفی درست کرده بود که از درش دو دوربین بود. به صورت مخفیانه فیلم گرفته که بعد نگاه می‌کرده. براش جالب بوده. دو تا دوربین که جلوی خونش یه شکل مخوف مانندی داره. 4 متر عرض داره به طول 10 متر. شبیه یه کانکس ماننده، یه ندامتگاهه. من نمیدونم اصلا خونه دیگه 4 متر عرض ما نداریم. و جلوی این خونه‌اش دقیقاً 2 تا دوربین به 2 طرف کوچه که یکی این ور بگیره یکی اون ور. بعد داخلش هم میگم یه دوربین چشمی داخل پنل فکر کنم کولرش گذاشته بود، داخل پنل که 2 روز این بنده خداها بچه‌ها اداره آگاهی گشتن تو اون دوربین رو پیدا کردن. نمی‌تونستن پیدا کنن. مثلا این کجا هست؟ بعد از اینکه پیدا کردن و هارد دوربینش رو پیدا کردن، فرمت کرده بود، پاک شده بود. حالا اینا توسط حالا نمیدونم برنامه‌هاشون، آره اینا تقریبا فکر کنم 5 6 ساعت اون فیلم آوردن بالا، 7 ساعت فکر کنم اگه اشتباه نکنم. یه چیزی که ضد نقیص به گوشم رسید. حالا یه سرباز یه حرفی میزد بعد قسم میداد تو رو خدا نگو من گفتم. و اینجوری چون به من نمیگفتن. و اینجوری گفتن آره این فیلمه مثلا چیز معادل 6 7 ساعت اینا بالا آوردن. که یعنی به اسناد اون فیلم و این اعترافات پشت سر هم و اون تو فیلم همه چی مشهود بود. و که بعد این همه مراحل رو یه خوردم حالا تو مرور این زمان دیدن که و کامل دید که دیگه ادله کافی نسبت به اتهاماتش هست، دیگه مجبور به حرف زدن شد که سفت زد این قضیه رو گفت من میگم اینجوری شده. از وضعیتش تو زندان خبر دارید مثلا اونجا وضعیتش چطور بود؟ من همون روزی که داخل دادگاه اومده بود دیدمش. خب خیلی اوضاع بدی نداشت. و با مابقی زندانیا توی بند بود یا جدا بود؟ والا خب اینو که به ما نگفتن، ولی چیزی که حالا میگم من بالاخره ضد نقیض از اینایی که زندانی ان یا حالا کسایی که زندانی ان اونجا بچه‌هایی که میرن ملاقاتشون اطلاعات میگیرن تو بند امنیت زندانه، یه بند انفرادی مانند. حضرت حسین، ما به دقایق آخر برنامه‌مون رسیدیم. اگر صحبتی دارید با مردم و حالا از همدردیشون از این روزا که کنار شما بودن، چه در فضای مجازی چه به صورت حضوری که در کنار شما بودن، میتونید با این دوربین با مردم صحبت؟ ما ایرانی‌ها قلب‌های خیلی مهربونی داریم، وسط قلب‌های بزرگی داریم تو ایران و از یکایک یعنی از جای جای این ایران با من ارتباط گرفتن تو همین رسانه‌های به قول معروف مجازی، ابراز همدردی و خیلی اوقاتم همدردی‌های اونا باعث شد که من مصر به قول معروف فعالیتی بیشتری بشم، تلاش بیشتری بکنم برای احیای حق اون بچه. خیلی فن بیان قوی دارم، من خیلی اهل رسانه نبودم و شاید هم یه جایی حالا نقص نواقصی تو بیانم باشه،
خب فنبیان قوی دارن و خیلی راهنمایی ها، کسایی که کار قول معروف وکلا بودن یا حقوقی بودن اطلاعات به ما دادن و از همینجا دست تک تکشون رو میبوسم از بابت همدردی ها، از بابت اون لطفی که به من و خانواده من داشتن تو این شرایط خیلی سخت و اسفناک. دستبوسشون هستم و یه آرزو هم دارم که انشالله که تو این اتفاقه تو هیچ جای دنیا حتی برای دشمن آدم هم پیش نیاد، چون اصلا سخت‌تر از این اتفاق دیگه من از نظر من نسبت به این غم هایی که من دیدم سخت‌تر از این دیگه من هیچ غمی نمیتونم مثال بزنم و امیدوارم که همیشه حال دلشون خوب باشه مردم ایران و ایران ما جای قشنگتری برای زندگی کردن بشه. ممنونم از شما و دست‌اندرکاران برنامه‌تون که زحمت میکشین از طریق همین تریبون، از طریق همین رسانه ها این واقعیت ها رو به گوش مردم میرسونه که حداقل خودشون دفاع کنن از حریم خودشون، از بچه های خودشون. آقای ذات حسین خیلی ممنونم که تشریف آوردید و امیدوارم که حال دلتون خوب باشه و همیشه اتفاقات خوب شامل حالتون باشه. سلام ما به برادر و خانومشون برسونین و ممنونم. امیدواریم که حالشون هرچه سریعتر بهبود پیدا کنه و به آرامش خاطری برسه انشالله. دست شما در نکنه. تشکر و گفتم از این وقتی که گذاشتین زحمت کشیدین و کل این ماجرا رو و اون چیزی که اتفاق افتاده رو به گوش جهان میرسونید، به گوش مردم میرسونید. ممنونم. دستبوستون هستم. و این ایران با آدم‌های مثل شما، با آدم‌های توانمندی که میتونن حقایق رو به گوش مردم برسونن نیاز داره. این مردم بدونن که حداقل گفتم خودشون از خودشون دفاع کنن. زنده باشین. لطف شما زیاد. هر چه میخواهی بدی کن وقت ما هم میرسد، گر بدی خوب است بر شما هم میرسد. از همان دستی که دادی بیگمان خواهی گرفت، ترکه هایت را محکم بزن، چوب خدا هم میرسد. تا یه سلامی دوباره، به امید دیدار.